از زیرش سیب زمینی در اومد. اومدیم لوکیشن املی تاریخ. این منم رفتم برای یک خرید خیلی فرانسوی با یک خرید واقع آمریکایی برگشتم. اگه برگردی دل دیوونه میتونه عاشق بمونه. براخره سه‌شنبه فنا رسید. اه عزیز من ما رو باش کلی تیپ زده بودیم که اینجا از این عکسای خیلی شیکس و اینستاگرامی بگیریم، ولی فقط باید ببینید که اینجا حتی جای راه رفتن هم نیست، چه برسه به اون قرفرا. واقعا میتونید اینجا ببینید که ما خیلی به خودمون رسیدیم. شیطان پیتان که من حتما اینجا براتون یه عکس خفن میگیرم. خب بعد از مشقت فراوان تونستیم کارت پروازو بگیریم، پاسپورت چک رو رد کنیم. آره همه چی خیلی ماشینی شده بود و یه ذره سخت بود، ولی بالاخره رد شدیم. الان میریم سمت گیت و برو بریم. خب یه صف خیلی طولانی برای پاسپورت چک رو رد کردیم. اینجا فرودگاه اورلی پاریس دو تا فرودگاه داره، شارل دو گل و اورلی، که شارل دو گل توی قسمت سمت شمال پاریسه، اورلی توی جنوب پاریس و کوچیکتره. خب خیلی آسونتره، نمیخواد خیلی زیاد راه بری. الان میریم که چی منتظرمونه؟ به شهر شهید پرور پاریس خوش اومدی. در پاریس بکنی اینه که نون بخری و بخوری. وای خدا، من 70 کیلو برمیگردم، میگم برگردم میشم بلاگر پلاس سایز. وای خدا، یو خوشمزه. روز دوم توی شاتو. Thank you.
خب این پاسازی که الان اومدیم در اوایل قرن 19 هم و در سال 1823 ساخته شده. یکی از معروف ترین و قدیمی ترین پاساژ ها توی فرانسه است و اولین گذرگاه سرپوشیده خرید در اواخر قرن 19 هم در پاریس. وای خدا. وای خدا. خب اومدیم پله رویال، کاخ سلطنتی، کاخ رویال که تا 700 سال پیش اینجا کاخ اصلی بوده، بعدن لوور، بذار اینجوری کنم، و بعدم کاخ ورسای. الانم فقط یه پارک خیلی خوشگله که همه میان، کنارش هم بانک ملی فرانسه است که همه ثروت فرانسه توش جمع شده. و اینجا همین جایی که امیلی اومد با دوستش قرار گذاشت، نشستن با هم حرف زدن، امیلی این پریس حالا اینجا اومدن، همه عکس دارن میگیرن، زنی که نشون بدن. سفارشتی برای درست بکنن بخریم مدال فرانسه. مال سال 1969 صندوقان. این چه برندیه؟ این لکروس، این هیم، ولنتینو میلر. اینا رو کلکسیون کرده، اینا خیلی قدیمی. اینا هم قدیمیه، چه خوشگه، شنل های قدیمی، شنل. پاریس اوله، این زرده پاریس دومه، بعدش میشه پاریس سوم، بعد قرمزه پاریس سوم، آه این صورتیه پاریس سوم. بعد ببین الان این میبینی این لوب بیاد توش، ما الان اینجا هستیم. این قرن 14 هم اینجوری میشه، از قرن 14 هم به بعد این پاریسی که الان هست، بعدش این قرن مثلا 18 هم اینجوری میشه، قرن 19 هم اینجوری میشه، الان قرن 20 هم خیلی خوشمزه است. این گوشتی که با آبجو درست کنم، ولی آبجو بدون عرصان. ماشعیر خودمون. بله. اومدیم لوکیشن امیلی پاریس. این دفترش بود. وای چه بود. نه ما مجسمه. اومدیم لوکیشن امیلی پاریس. لوکیشنی که این شرکتش بود هر روز صبح می اومد. ببین چقدر این فیلم تاثیرگذار بوده که آدم انقدر هیجان زده میشه میاد اینجا. این کافه بود که با کارمند شرکت می اومدن اونو چیز نمیکردن، یعنی راش نمیدادن و فلان و بعد اینم شرکت. خب روز سوم سفره، اومدیم برج ایفل برای عکاسی و بهتون بگم که یه بیماری هست به نام سندروم پاریس. شما وقتی که قبل از اینکه بیاین پاریس کلی تصور میکنین که چقدر خوبه فلان اینا،
بعد میان اینجا، وقتی میرین جاهای خیلی توریستی مثل برج ایفل، مثل کاخ ورسای، مثل موزه لوف، کلی تو صف میمونین. بعد خیابونا همه یا دارن ساختمونا رو بازسازی میکنن، همه رو داربست کشیدن، مثل این پرده مثل سبز و اینا. خلاصه الان هم آرک که رفتیم، اون چی میگن سازه قشنگی که اینه یه میدونه، اونو دورش داربست زده بودن، انگار مثلا میخواست یه نمایشی چیزی باشه. الان باز اینجا هم همینطور، دفعه پیش که ما اومدیم قشنگ میشد روی این سکوها بشینی و از اون بر با برج ایفل یا کنین این برج ایفل و از اون بر با برج ایفل میشد راحت عکس بگیری از دور. بعد الان دیگه نمیشه، الان نمیدونم میخواد یه مسابقه بسکتبالی چیزی اینجا برگزار بشه، همه رو بستن و چیزای زشت کشیدن داربست و پارچه و اینا و کلی باید بدوی یه گوشه پیدا کنی که بشه عکس بگیری. اون گوشه هم یه صف هست که تا تو نوبتت میشه انقدر چش داره نگاه میکنه که رود نمیشه بیشتر از چهار تا عکس بگیری. خلاصه اینا رو گفتم که شما دچار سندروم پاریس نشین. دفعه پیش من خیلی اصرار داشتم که برم همه جاهای توریستی رو ببینم، دچار این سندروم شدم، ولی این دفعه بیشتر جاهایی رو میریم که خود پاریسی ها میرن. البته چهار تا عکس ایفل هم میگیریم دیگه، نمیشه که آدم حاجت روا باید بشه، باید بیاد دست به ذریح آقا بشه. این منم، منم یه جوری هوا آفتابی و صاف شده، انگار نه انگار که همین چند دقیقه پیش سیل داشت میومد و فقط میخواست منو گیت کنه. اومدیم توی یکی از اون لوکیشن های عکاسی که بهتون گفتم توی پینترست مودبورد درست کرده بودم که اینجا حتما بیاین. این اون لوکیشنه، اسم کافش هم کستل کافه، میتونین توی گوگل مپ بزنید چقدر خوشگله. همین برقه اگه برگردی دل دیمونه میتونه عاشق بمونه، مثل یه عشق و چه جونم کارا بهتر میشه، نرش میکاره باباش خبر نده، میترسم به چاد، میترسم به چاد، طاقت نداره، طاقت با دلم گریه کن خون به باد در شبای تیره چون زام شیاب غفر لیلی چون مجنون ببار ای بارون ببار ای بارون ببار با دلم گریه کن خون ببار در شبای تیره چون زام شیاب غفر لیلی چون مجنون ببار. این نقاشیه، یه نقاشیه 1860 خونه فکر کنم همونه، این هم لوید بوده، در بزرگ لوید. سلام سلام، چطورین؟ به روز هشتم از سفر ما خوش اومدید. ما رفتیم جنوب فرانسه رو گشتیم و الان دوباره پاریسیم، اومدیم سکتکو. و من تازه الان یادم اومده که به شما بگم سابسکرایب یادتون نره، سابسکرایب. خیلی داریم برای این ولاگ زحمت می‌کشیم، کلی تصویرای قشنگ گرفتیم و بزن بریم.
تورا داشتیم می اومدیم انقدر بارونی بود من همینجوری داشتم قصه می‌خوردم. رسیدیم اینجا آفتابی شد، صاف شد، قدم زدیم دوباره بارونی شد. واقعا کار خدا رو ببین، مشتی هستی داداش. به نظر من قشنگه خیلی. سوغاتی خریدن یکی از سخت‌ترین کارهای دنیاست واقعا. امروز هم روز آخره، یعنی فردا روز آخره که پاریسیم، بعد که میریم روم دیگه فکر نمی‌کنم وقت کنیم که سوغاتی بگیریم. برای همین سعی می‌کنم که امروز یه سری سوغاتی بگیرم، هم برای شما هم برای دوستام. تو این روزای آخر گفتم خودم هم بذاره تو تصویر باشم. الان تو این محله پیکاسو اینا، محله آرتیستا، تکخیکوغ، بالاخره درست گفتم. یعنی چی؟ یعنی قلب مقدس. اون کلیسه خفنه توشه و یه محله خیلی خیلی قدیمی که خونه هاش مال قرن 14 و 15 دور این کلیسا هاست، که خیلی خونه های با ارزشیه، همه هنرمندا میان اینجا زندگی میکنن. ایشون هم علی آقا و رضا جون که در حال کروسان خوردن هم. سلام، چطورین؟ به روز نهم از سفر ما خوش اومدین. من امروز اومدم یه محله اسمش لامقه اگه اشتباه نکنم. از دوستم پرسیدم، گفتم یه جایی که بیشتر برندهای لوکال داشته باشه که خود فرانسوی ازشون بیشتر خرید میکنن. آدرس اینجا رو ازش گرفتم. همه چی داره، از دکوراسیون خونه، کیف، کفش. بعد اینکه خب خسته شده بودم از زارا و اینا، گفتم که یه چیزی باشه که یادگاری برام بمونه همیشه، که بگم مثلا اینا از یه سری برندهای لوکال از پاریس گرفتم. خلاصه یه ذرهشو به شما هم نشون میدم. اینا هم هست، خیلی رنگای بیسیک خوشگلی داره. این برای تابستون و زمستون خیلی خوبه به نظرم. میشه 2000 لیر، به تومن هم فکر کنم میشه 2 در 3، فکر کنم میشه 6 میلیون. در زمینم بگم که امروز دیگه از دست آقایون خسته شدم، انقدر که وایسادن در مغازه های به من گفتن بدو بدو. برای همین شما باید نظر بدین که کدومش به نظرتون کدومش قشنگ تره. چقدر اینا کیوته. من عاشق اینای این چیزای وینتیج دارم، قدیمی تو. آقای خوشتیپم روی دکور بهتون میدن. همه چیز این شکلیه. اینا خیلی نرم و خوش رنگه. تو فکر اینم که بگیرم برای مامانم، خیلی خوشگله. برندشم لافایت، 99 یورو. اینم 800 یورو. چقدر نازه.
به نظرم اگه یه ذره اینجاش بزرگتر بود قشنگتر میشد. نه خب بالاخره از یه چیز خوشم اومد، اینو قراره بردارم، فقط منتظر علی میمونم که علی هم بیاد نظر بده، ولی خیلی به نظرم شیکه. بنظرم شما هم ببینیم. رفتم برای یک خرید خیلی فرانسوی با یک خرید فوق آمریکایی برگشتم. چی جزا؟ غذاش دستیه. آره آره حتما. خیلی کیوته. Say hi. اوه چه بک‌گراند زشتی داری. بله اینا پاریس این شکلیه اگه خیلی کنجکاوین. خب اومدیم سوار مترو شیم بریم شانزلیزه. بوی جیش نمیاد. بوی جیش نمیاد. نمیاد. ببینید که چقدر تمیزه. برعکس میرفتیم سریع فهمیدیم سریع انقلابی و برگشتیم. الان ایستگاه جورج وی پیاده شدیم که وارد شانزلیزه شیم. اومدیم سفرای شانزلیزه. چقدر خوشگل و بزرگه. من دفعه پیشم اومده بودم ولی واقعا خیلی خفنه. گرلن 94 یورو. اینا گرلن ها. همچین موقعی یه بلاگر عطر میتونه بهت کمک کنه وقتی میخوای سوغاتی بخری، بگه که کدوم عطر به کدوم شخصیت میخوری. بعد از گشتن فراوان این سایه سرنا گومز ریر بیوتی رو برای الهه گرفتم. انشالله خوشش بیاد. شب آخر در پاریس با این آقای خوشتیپ، آقای علی حمدوز. سلام به روی ماهتون. و این آقای خوشتیپ، آقای رضا جون حمدوز، خانم خوشگلی مثل رامیرا خانم. علی اعتمادی فقط یه مقداری با کمبود جنس مؤنث رو بپسید. منم دیگه باید یه سیبیل بذارم. ما بادیگاردات هستیم. قربونتون. خلاصه داریم میریم یه پاب انگلیسی. همون پاب انگلیسی میگیم؟ بله بله. من خیلی دوست دارم. بریم ببینیم. اومدی؟